نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 12، پارت اول. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. لطفاً قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم برای من در قسمت کامنت ها بنویسید که دوست دارید چه کتابی خونده بشه و تا اینجای کتاب آیا راضی بودید، چیزی یاد گرفتید یا نه. اعضای باشگاه 5 صبحی ها تشریفات عادی سازی را کشف می کنند. از تک تک دقایق تمرین متنفر بودم، اما با خودم گفتم جا نزن. الان رنج بکش و باقی عمرت را مثل یک قهرمان زندگی کن. محمد علی کلی. جلسه درس صبح روز بعد درباره این بود که بهره‌ورترین راهبرها و هنرمندهای دنیا چگونه عاداتی را که از آنان ابرستاره می سازد در خود تثبیت و زندگی مسحور کننده، ماجراجویانه و هدفمند را تجربه می کنند. در پاسخ به درخواست آقای رایلی، کارآفرین و هنرمند ترتیبی دادند تا دوره مرخصیشان افزایش پیدا کند. آنها ارزش ژرف آموزه هایی را که در حال دریافتشان بودند درک می کردند و می دانستند که هوشمندانه ترین کار این است که آن را به طور کامل و با آغوش باز بپذیرند. همزمان با طلوع خورشید، هندوستان که نامطمئن و آهسته از پشت افقی بالا می آمد که در آن واحد بایر و هیجان انگیز بود، میلیاردر بدو خودش را به هم قطارانش رساند و فریاد زد: سلام رفقا. ساعت دقیقاً 5 صبح بود. دولتمند پیراهن مشکی یقه دیپلماتی، شلوارک شبه نظامی و صندل سیاه پوشیده بود. لبخند فراخی به لب داشت. صورتش هنوز از آفتاب جزیره موریس برق می‌زد و امروز دستاری به سر داشت. امروز قراره درباره بینش‌های سخنران در رابطه با تثبیت یک برنامه افزایش دهنده عملکرد براتون حرف بزنم که به شما کمک میکنه عظمت رو در زمینه حرفه و زندگی شخصیتون فعال کنید. همونطور که در درس‌های قبلی با شما مطرح کردم، چیزی که بهترین ها رو بهترین میکنه نه خصوصیات ژنتیکیه، بلکه عادت اونهاست. نه مقدار موهبت‌های خدادادیه، بلکه عزم اونهاست. درس امروز شما رو به تدریج با این قضیه آشنا میکنه که مطابق با علم و تحقیقات علمی باید چه کارهایی انجام بدیم تا رفتارهای تضعیف کننده رو رها و رفتارهای مفید رو در خودمون تثبیت کنیم. کارآفرین در حالی که به تک تک حرفهای میلیاردر توجه داشت پرسید: منظورتون از عزم چیه؟ امروز موهایش را دومسبی بسته و یک جفت کفش ساده پوشیده بود. اصطلاحی که توسط آنجلا داکورث روانشناس اجتماعی به عموم معرفی شد. آنجلا داکورث روی نخبه‌های دارای عملکرد عالی در زمینه‌های تجارت، آموزش، نیروهای نظامی و ورزش مطالعه انجام داد. اون متوجه شد آنچه افراد موفق رو اونقدر عالی میکنه نه استعدادهای ذاتی، بلکه میزان تعهد، انضباط، انعطاف پذیری و پشتکار اونهاست. عزم لغتی بود که اون برای توصیف این خصوصیات استفاده کرد. هنرمند گفت: خیلی باحال بود برادر، این حرف به هم الهام بخشی میکنه که وقتی دچار شک به خویشتن میشم یا وقتی از پیشرفت نکردنم احساس سرخوردگی میکنم یا وقتی از این میترسم که هنرمندهای دیگه به خاطر خلق هنر نو و اصیل به جای کپی کاری به هم بخندن، دست از کار کردن روی نقاشیم
نکشم. میلیاردر در حالی که دستی روی شکم عضلانیش میکشید گفت خوبه. آلبرت انیشتین زمانی نوشت افراد دارای روح بزرگ همیشه با مخالفت‌های خشن از سوی افراد دارای ذهن متوسط رو در رو شده‌اند. ذهن متوسط از درک انسانی که از تعظیم کورکورانه در برابر تعصبات سنتی سرباز زده و در عوض تصمیم میگیرد با شهامت و صداقت عقیده خودش را ابراز کند عاجز است. هنرمند با لحنی پر انرژی گفت خوشم اومد و قیافه‌ای به خود گرفت که نمایانگر افتخار رو به رشد ناشی از اعتماد به تصویر ذهنیش از خودش و حرفه‌اش بود. بگذاریم، بیایید برگردیم به مسیر قبلیمون و بپردازیم به قدرتمندترین روش‌های موجود برای تثبیت عادات متعالی که برخلاف باقی عاداتی که بعد از چند هفته تلاش برای تثبیت کردنشون تضعیف میشن. موندگارن. البته کلاس آموزشی امروز صبح کاملا برای شما 2 نفر ضروریه، چون اگرچه شما بچه ها حالا هر روز رأس ساعت 5 صبح بیدار میشید، ما میخواهیم این انضباط خاص به عادتی همیشگی برای تمام عمر تبدیل بشه. و راستی بخش بسیار مهم تثبیت عادات متعالی شامل یادگیری روشیه که افراد حرفه‌ای خصوصیاتی مثل مهار نفس رو در خودشون میسازن و مقادیر نادری از قدرت اراده رو از درونشون آزاد میکنن. بنابراین باید کارمون رو از همون جا آغاز کنیم. 3 همقطار مقابل تاج محل ایستاده بودند. آنها آنجا تنها بودند. سازه‌ای که بهش خیره شده بودند به شکل غیرقابل وصفی زیبا بود. گواهی اصیل از پاداش تعالی در زمینه‌های معماری و مهندسی. میلیاردر اعلام داشت هندوستان رو خیلی دوست دارم. یکی از بزرگترین ممالک روی زمینه و این مکان خاص خب به دلیلی یکی از 7 عجایب دنیا لقبش دادن. به طرز حیرت آوری زیباست، نه کارآفرین. در حالی که قهوه داغش را مزه می کرد گفت حقیقتاً. میلیاردر یک بطری بزرگ آب در دست چپش داشت. این بطری هم مثل اغلب بطری‌هایش عبارتی رویش درج شده بود که او با اشتیاق وافر برای شاگردانش خواند. قهرمان در دوران راحتی به عظمت نمی رسید. افراد تحسین شده و اصیل دنیای ما در حالی قوی، شجاع و اخلاق گرا می شوند که با عزم راسخ در برابر طوفان‌های فلاکت، دشواری و شک ایستادگی می کنند. درست در لحظه رویارویی با ژرف‌ترین ضعف‌هایتان است که فرصت شکل دادن به بزرگترین نقاط قوتتان را به دست می آورید. بنابراین قدرت واقعی نه از یک زندگی راحت، بلکه از زندگی شامل تلاش سخت، انضباط فداکارانه و اقدام طاقت فرسا در جهت آنچه خود متعالیتان درست میپندارد حاصل می شود. از ادامه دادن مسیر درست در زمانی که برای دست کشیدن وسوسه می شوید و از قدم به جلو برداشتن در زمانی که آرزوی توقف کردن دارید حاصل می شود. همانا پافشاری در لحظه‌ای که دلتان می‌خواهد تسلیم شوید، راه عضویت در گروه سلحشوران بزرگ و شخصیت‌های پر افتخاری است که به واسطه شکست ناپذیریشان بشریت را به جایگاهی بهتر راهنمون شدند. هنرمند گفت عجب، این رو یک شاعر بزرگ نوشته؟ میلیاردر جواب داد نه، تمامش رو خودم نوشتم. آقای رایلی دستی به هوا بلند کرد و میدانید بعدش چه اتفاقی افتاد؟
از میان مه صبحگاه دستیاری جذاب با لباسهای بی‌نقص ظاهر شد و گفت خیلی خوشحالیم که باز به هندوستان برگشتید قربان. دلمون براتون تنگ شده بود. این هم چیزی که درخواست کرده بودید. میلیاردر تعظیم مختصری کرد و لبخندی به دستیارش زد. یک شال پشمینه با تزئیناتی چشم نواز به دست دولتمند داده شد و او شال را در نور باز کرد. همانطور که میدانید پشمینه نوعی پارچه پشمی اعلا از کشمیر است. این کلمه در زبان کشمیری به طلای نرم ترجمه می شود و اگر آن را می دیدید موافقت می کردید که همین طور هم هست. پارچه کوک‌های ظریف و دقیقی خورده شده بود و دو شاگرد وقتی از نزدیکتر نگاهش کردند توانستند عبارت دوخته شده آیین 531 سلحشوران قدرت اراده را روی آن بخوانند. زیر این عنوان عباراتی به چشم می‌خورد که معنای 531 را توضیح می‌داد. واقعاً بی همتا بود. عبارات دستدوز چنین می گفتند: 5 حقیقت علمی در پس عادات متعالی. حقیقت اول: قدرت اراده متعالی نه یک قدرت مادرزادی بلکه مهارتی است که به واسطه تمرین بیوقفه ایجاد می شود. سحرخیزی یک تمرین مهار نفس عالی است. حقیقت دوم: انضباط فردی مثل یک عضله است. هرچه بیشتر آن را تحت کشش قرارش دهید قوی تر می شود. از همین رو سلحشورانی که قصد تنظیم خویشتن را دارند عمدن شرایط دشوار را برای خود ایجاد می کنند تا قدرت ذاتی خود را بنا سازند. حقیقت سوم: قدرت اراده هم درست مثل تمام عضله‌ها در حالت خستگی ضعیف می شوند. حقیقت سوم: قدرت اراده هم درست مثل تمام عضله‌ها در حالت خستگی ضعیف می شود. بنابراین استراحت برای رسیدن به تعالی و مدیریت کردن خستگی ناشی از تصمیم گیری های متعدد کاملا ضروری است. حقیقت چهارم: تثبیت موفقیت آمیز هر عادت متعالی در پی یک الگوی 4 بخشی متمایز به منظور به حالت خودکار درآوردن برنامه روزانه حاصل می شود. به منظور کسب نتایج ماندگار این الگو را با دقت وحدت دنبال کنید. حقیقت پنجم: افزایش مهار نفس در یکی از عرصه‌های زندگی باعث افزایش آن در تمام عرصه‌ها می شود. به همین دلیل است که پیوستن به باشگاه 5 صبحی‌ها عادت دگرگون کننده است که تمام کارهای دیگرتان را نیز ارتقا می دهد. 3 ارزش قهرمانان عادت ساز. ارزش اول: پیروزی نیازمند استحکام و استمرار است. ارزش دوم: ادامه دادن آنچه آغاز می کنید تعیین کننده اندازه احترام شخصی حاصل از آن فعالیت است. ارزش سوم: هر جور در خفا تمرین کنید دقیقاً همانطور در انظار اجرا خواهید کرد. تئوری عمومی سلحشوران اسپارتی انضباط فردی سلحشوران این گونه متولد می شوند. با انجام منظم آنچه دشوار اما مهم است در زمانی که انجام آن اصلاً راحت نیست. میلیاردر چشمها را بست و این جمله را تکرار کرد: آرزوی یک زندگی راحت را ندارم چون قدرت‌هایم در آن هیچ رشدی نمی‌کنند. زندگی چالش برانگیزی به من بدهید. زندگی که بهترین نسخه وجودیم را از درونم بیرون بکشد، چون بدین گونه اراده های آهنین و شخصیت های شکست ناپذیر ساخته می شوند. دولتمند صنعتی ادامه داد: این شال هدیه من به شما 2 نفره. لطفاً این 5 حقیقت علمی
3 ارزش و 1 تئوری عمومی رو مطالعه کنید. اونها آیین 531 سلحشوران قدرت اراده رو تشکیل میدن. این آیین در مسیر ایجاد عادات ماندگار به شما کمک خواهد کرد. دقایقی بعد یک موتور سه‌چرخه مسقف به سرعت از محوطه پارکینگ خالی در فاصله دور خارج شد. مرد جوان متبسمی با کت خاکستری تیره، شلوار اتو کشیده و کفش‌های قهوه‌ای واکس خورده به حضورشان آمد. میلیاردر در حالی که کف دستها را به هم می‌چسباند گفت: ناماساته آجران. سلام رئیس. جواب گرم دستیار بود. لغاتی که به کار برد معمولی، اما طرز بیانشان نشانگر احترامی عظیم برای کارفرمایش بود. در حالی که دستیار کناری ایستاده و آماده برای انجام فرمایشات آقای رایلی بود، میلیاردر پرسید: شما داستان تاج محل رو میدونید؟ کارآفرین درخواست کرد لطفاً برامون بگید. این بار دفتر یادداشتی با خودکار ساده مشکی همراه داشت. تمام حرفهای قبلی میلیاردر در باب اینکه استفاده نادرست از فناوری چطور به تخریب خلاقیت و کاهش بسیار زیاد بهره‌وری می انجامد تأثیر شگرفی روی او گذاشته بود. امروز علنگویی در دست داشت که این جمله روی آن حک شده بود: رویاها زمانی که در خوابی به واقعیت تبدیل نمی شوند. میلیاردر با شوق و ذوق وافر گفت: حتما داستان خیلی باحالی داره. گویشش بار دیگر به جماعت مستعار کالیفرنیا نزدیک شده بود. مثل شما دو عزیز دل، امپراتور گورکانی، شاه جهان، مغز متفکر، این شاهکار شگفت خیلی خیلی عاشق بود. به عنوان نماد سرسپردگی و عشق به ممتاز محل، ارجمند بانو بیگم، همسر ایرانی تبارش، بعد از وفاتش در سال 1631 میلادی خودش را متعهد کرد به بنا کردن بنای یادبودی که دنیا مثل اون رو به چشم ندیده بود. یادبودی به غایت شورانگیز، به طرز حیرت آوری الهام بخش و از لحاظ ساختار استثنایی که هر بیننده‌ای با دیدن شکوه و جلالش به عمق دلدادگی این مرد پی ببرند. هنرمند خیره به نمای سردر مرمر سفید که مقابلش می درخشید زیر لب گفت: وقتی نگاهش می کنم یک کاری با قلبم می کنه. با برخورد انوار اول صبح به چشمهایش چشمها را نازک کرد. حالا از نظر کارآفرین بیشتر از هر وقت دیگر روی فرم، آرام، با اعتماد به نفس و از خود مطمئن به نظر می رسید. میلیاردر با رگه‌ای از مالی خولیا در صدایش گفت: من هم همینطور. دیدن تاج محل نه فقط یک سیاحت عقلانی، بلکه رستاخیز روحه. این شاهکار حتی بی احساس ترین افراد رو بیدار میکنه تا ببینن ما انسان‌ها قادر به خلق چه چیزهایی هستیم. و حالا ادامه داستان. وقتی که مهاجرا این هدف جسورانه رو برای خودش مشخص کرد، کارگرهاش فرایند ترجمان اون رویای بلند مرتبه رو به یک واقعیت مشخص آغاز کردن. چون همانطور که هر دوی شما میدونید، بلند پروازی بدون اقدام توهم مضحکه. حالا دیگه شما دو نفر خیلی خوب از این بینش آگاهید که هر شاهکار اسطوره‌ای نیازمند مقادیر سخاوتمندانه صنعتگری، هنرمندی و ثبات قدمه. تعالی یک رخداد ناگهانی نیست، یک فرایند بی‌وقفه است که ممکنه سالها پیشه‌وری، تمرین،
فداکاری و رنج سختگیرانه بطلبه تا نتیجه نهایی پروژه به سطحی برسه که دنیا رو تکون بده. آقای رایلی ادامه داد این هم یک مزیت رقابتی عظیم دیگه است تا به کمکش نه فقط یک هفته بعد از شکل گرفتن رویا توی ذهنتون، بلکه تا ماه‌ها و سالهای متمادی در صحرای سوزان اقدام خلاقانه با وجود جواب رد، خستگی، سنگ پرانی حسودها، بدبینی عزیزانتون، حواس پرتی با فرصتهای جذاب دیگه و یافتن راهتون در زمستانهای پر از تنهایی شک به خیشتن بتونید به ایده اصیلتون وفادار بمونید. این چیزیه که بازنده ها رو از چهره ها جدا میکنه. همه میتونن برای مدت 1 دقیقه عالی ظاهر بشن. مرام چهره ها یعنی حفظ عملکرد در حد نبوغامیز در تمام طول عمر و این امر نیازمند عزم غیر معمول و شکیباییه که هر دو در این دوران سطحی نگری چندان شایع نیستن. از همون خصوصیاتی که متاسفانه توده مردم امروزه نمیتونن در خودشون ایجاد کنن. متوجه منظورم هستید؟ میلیاردر سرزنده، پر انرژی و کاملا هیجان زده بود. دستی به هوا پرتاب کرد و علامت جهانی پیروزی را با 2 انگشت بالا برد. به نظر می آمد این کار را فقط به قصد حفاظت از الهامات و آتش درون قلبش کرده بود. چندین دهه قبل آلبرت این گری نطقی برای بازاریابان صنعت بیمه ایراد کرد. عنوان اون نطق رو گذاشت مخرج مشترک موفقیت. اون نطق چکیده 30 سال تحقیق و مطالعهش درباره بزرگترین کلید موفقیت در زندگی حرفه‌ای، خانوادگی، سلامتی، مالی و معنوی بود. کارآفرین همانطور که کمی از قهوه‌اش را که حالا ولرم شده بود می نوشید با علاقه شدید پرسید و اون چی بود؟ میلیاردر جواب داد خب اونطور که من از جزوه‌ای که از اون نطق تهیه شده بود و بین افراد حرفه‌ای در زمینه فروش دست به دست می شد به خاطر دارم. گفته بود من با این باور عوامانه بزرگ شدم که رمز موفقیت تلاش سرسختانه است، اما افراد زیادی را دیدم که سخت کار کردند اما موفق نشدند. بنابراین متقاعد شدم که تلاش سخت رمز واقعی نیست. هنرمند بی‌صبرانه و ملتمسانه پرسید خب پس چی بوده؟ دولتمند با لحنی بازیگوشانه گفت الان بهش میرسیم. خلاصه آلبرت گری گفت مخرج مشترک موفقیت به حدی بزرگ و قدرتمند است که 3 نقطه. کارآفرین پرید وسط حرفش و اون چیه؟ اون هم مثل هنرمند نمیتوانست منتظر جواب بمونه. گری توضیح داد مخرج مشترک موفقیت رمز موفقیت هر مرد و زنی که موفق شده در این واقعیت نهفته است که اونها عادت انجام کارهایی رو در خودشون شکل دادن که بازنده ها تمایلی به انجامشون ندارند. هنرمند در حالی که دستی به کلاف موی بافتش می کشید گفت چه ساده و خیلی هم ژرف. او هم جرعه‌ای از قهوه‌اش که حالا سرد شده بود نوشید. میلیاردر ادامه داد تولید کنندگان و بهره‌وران رده بالا انجام فعالیت‌های ارزشمند رو که افراد متوسط حس و حال انجامشون رو ندارن به عادت تبدیل می‌کنند. حتی با وجودی که خودش هم حس و حال انجامش رو ندارند و به واسطه بارها و بارها تمرین کردن رفتارهای مطلوب، تعالی و انضباط فردیشون رشد میکنه و روال جدید در زندگیشون به حالت خودکار در میاد. هنرمند سر به تایید جنباند و دستی به ریش بزیش کشید.
داشت به هنرش فکر می کرد. یک بار دیگر با خودش فکر کرد من حقیقتاً تمام مدت داشتم خودم رو به خاطر حس تزلزلم محدود می کردم. خیلی نگران اینم که دیگران درباره کارم چه حرفی می زنن و اینکه به اندازه کافی اثر خوب خلق نمی کنم و حق با آقای رایلیه. من به اندازه کافی شکیبایی ندارم و عادت مهار نفس رو که از طریق انجام مکرر کارهای دشوار اما ارزشمند حاصل میشه برای خودم تثبیت نکردم. یک جورهایی هر کاری رو که دلم میخواد و هر وقتی که دلم میخواد انجامش میدم. بعضی وقتها حس و انگیزه کار رو دارم و گاهی دیگه تمام روز رو میخوابم. بعضی وقتها واقعا تنبلی میکنم. بعضی وقتها سخت کار میکنم، مثل یک تکه چوب پنبه‌ام که روی سطح آب بالا و پایین میره بدون اینکه جهت ثابتی داشته باشه. هیچ ساختار خاصی برای زندگیم ندارم. هیچ انضباط واقعی ندارم. خیلی روی بازی‌های کامپیوتری وقت میذارم. بعضی وقتها چندین ساعت و یک عادتی هم که دارم که وقتی محتاج پولم عوض اینکه سرعت کارم رو کم کنم و تمام مهارت هام رو روی اثری متمرکز کنم که گستردگی تخصصم رو تعریف کنه و با نبوغ موجود در خودش حرفه‌ام رو به کل از این رو به اون رو کنه، همش میخوام زود نقاشی ها رو بکشم و زود بفروشمشون. میلیاردر سراغ داستانش درباره تاج محل برگشت و با جزئیات شرح داد. پس به مدت 22 سال، نه 22 روز یا 22 ماه، دقیقاً به مدت 22 سال بیش از 20,000 کارگر زیر آفتاب سوزان هندوستان به سختی کار کردند. اونها با کمک گرفتن از بیش از 1000 رأس فیل بلوک‌های سنگ مرمر رو از فواصل بسیار دور حمل کردند و سپاهی از پیشورها به طور مستمر سازه‌ای رو بنا کردند که حالا دارید مشاهده‌اش می‌کنید. اونها با کمک گرفتن از بیش از 1000 رأس فیل بلوک‌های سنگ مرمر رو از فواصل بسیار دور حمل کردند و سپاهی از پیشورها به طور مستمر سازه‌ای رو بنا کردند که حالا دارید مشاهده‌اش می‌کنید. اونها در این سفر طولانی با موانع معماری، عوامل محیطی و فجایع غیرمنتظره زیادی رو در رو شدند. با این حال همگی متمرکز، بیباک و بی‌وقفه بودند. اونها به شکل خیره کننده‌ای متعهد بودند که هر آنچه رو لازمه برای محقق کردن رویای زیبای امپراتور انجام بدن. هنرمند همونطور که منظره را با دقت برانداز می کرد گفت: میدونید واقعا شگفت‌انگیزه. پروانه‌ای بال زد و گذشت. چند تایی قطره باران روی صورتش افتاد و باور کنید یا نه کبوترهای بیشتری بالای سرش صعود کردند. کارآفرین در حالی که تیشرتش را روی تنش تنظیم می کرد پرسید: قضیه این کبوترها، رنگین کمانها و پروانه هایی که به نظر میاد اغلب اوقات شما رو دوره کردن چیه؟ روی تیشرتش نقل قولی از اسکار وایلد نوشته بود که از قرار با آگاهی نویافته این خانم تاجر همخوانی داشت. خودت باش. باقی نقش ها قبلا گرفته شده‌اند. همه ما قدرت جادو رو در درون خودمون داریم. فقط اغلبمون نمیدونیم چطور باید ازش استفاده کنیم. این جواب مختصر و مرموز میلیاردر بود که با صدای آرام شبیه نجوا اعلام داشت: خب برگردیم سراغ داستان تاج محل. بعد از 2 دهه این آرامگاه به یاد ماندنی تشکیل شد و بشریت یکی از بزرگترین نتایج اقدام متحورانه و شاعرانه رو در طول تاریخ خودش هدیه گرفت.
کارآفرین اعتراف کرد چیزی که من دریافت کردم ورای الهام و امیده. خیلی ازتون ممنونم که ما رو به آگرا آوردید. واقعا از این بابت شاکرم. هنرمند متفکرانه گفت پس همسر امپراتور حتما خیلی براش اهمیت داشته و با این حرف حقیقت آشکار را بار دیگر فاش کرد. بعد عامدانه به کارآفرین نگاه کرد. تابناکی او چیزی برای زیبایی هنرپیشه های جویای نام، مدل ها و زنان پرزرق و برق بود. زیبایی این دختر از نوعی آرامتر و ژرف‌تر بود، از نوع زیبایی که طلوع خورشید را خواست و پرتوی مهتاب را مسحور کننده می کند. با خودش فکر کرد که جذابیت این زن از جایی ژرف‌تر از فقط یک چهره جذاب میاد. جذابیت او زاده کشمکش ارتعاشاتی ناشی از درد و انرژی بود که از عقلانیتی نیرومند نشر میافت و زیبایی که از عزم راسخش برای تبدیل شدن به فردی سرشار از قدرت حقیقتی، خرد و عشق نشأت می گرفت. میلیاردر در حالی که لاله گوشش را مثل بچه‌ای با قدرت تصور زیاد در حال لمس چراغ جادو میمالید گفت تاج محل در واقع یک استعاره مستقیم برای شما رفقا در رابطه با حفظ کردن تعهد لازم برای تثبیت یک عادت جدید با وجود تمام دشواری هایی که سر راهتون پدیدار میشه و همونطور وفادار موندن به ایدئال هاتون نه تنها در دوران راحتی بلکه به خصوص وقتی اوضاع به طرز وحشتناکی دشوار میشه. و به همین دلیله که جلسه آموزشی امروز صبح به طرز فوق‌العاده‌ای اهمیت داره. آنچه قراره یاد بگیرید به شما کمک میکنه تا بخش زیادی از فلسفه هایی رو که تا به حال با شما در میون گذاشتم به کار ببندید. مدلی رو که قراره براتون فاش کنم سخنران به دقت فراوان و طی سالیان کار کردن با سازندگان تجارت‌های بزرگ، افراد موفق و حاذق و همینطور عاملین تحول مثل خود من توسعه داده. جلسه امروز نه درباره دلیل و ضرورت پذیرش برنامه صبحگاهی سحرخیزی بلکه بیشتر درباره روش انجام این برنامه به عنوان یک رژیم همیشگیه. هنرمند گفت چه باحال، من واقعا به این قسمت نیاز دارم. روش‌های عملی برای اینکه اطمینان حاصل کنم بعد از اتمام این ماجراجویی برنامه بیدار شدن ساعت 5 رو کنار میذارم. میلیاردر هم اعلام کرد عالیه، پس بزن بریم. 2 محافظ تنومند میلیاردر کارآفرین و هنرمند را از یک ورودی اختصاصی که معمولاً برای سران اعضای خاندان سلطنتی و باقی رهبران دنیا استفاده می‌شد به داخل مجموعه راهنمایی کردند. با ورود به این بنای یاد بود که فضایی تاریک و ساکن داشت، میلیاردر توضیحاتش را شروع کرد. این دوره‌ای مسحور کننده، قابل تسهیل، گیج کننده و هیجان انگیز در طول تاریخ دنیاست. برای کسانی که هر روز و هر صبح در نقش قربانی در این دنیا ظاهر میشن، آینده بسیار دشوار، خطرناک و ترساننده است، چون اونها نمیدونن چی قراره سر راهشون قرار بگیره و اونها در برابر تحولات محیطی، اقتصادی و اجتماعی آینده کاملاً بی‌دفاعند. اما برای اقلیت از خودگذشته‌ای که یک برنامه صبحگاهی مستحکم و نفوذناپذیر رو برای دفاع از موهبت‌هاشون به صورت عادت تثبیت کردن خصیصه خوددار بودن رو به شکلی قهرمانانه در وجودشون پرورش دادن و با تمرین دادن سرسختانه عضلات انقباض فردی شخصیتی ضد گلوله برای خودشون
ایجاد کردن، آینده به طرز چشمگیری غنی، هماهنگ و فوق‌العاده پر ثمره. کسانی که با تثبیت یک برنامه صبحگاهی سطح بالا، دقیق و پرجزئیات خودشون رو در برابر آشفتگی‌های مسیر زره پوش کردن، در واقع در موقعیتی قرار می‌گیرن که تمام این آشفتگی‌ها رو به فرصت‌های عظیم تبدیل کنن و تمام سراسیمگی‌ها رو به حسی متعالی از وضوح، نبوغ و آرامش تبدیل کنن که همینها امکان پیروزی رو براشون فراهم خواهد کرد. میلیاردر دستی به دستارش کشید و بعد به دلیلی نامعلوم برای 2 شاگردش شروع به نجوا کرد. اولین بینشی که میخوام در اینجا بهتون عرضه کنم اینه که مغز شما برای بست پیدا کردن ساخته شده. بله، قبول دارم کسانی که در زندگی حرفه‌ای و شخصیشون دچار مشکل شدن و گیر کردن و کسانی که به جای راه اندازی روانشناسی امکان تحت ذهنیت ناتوانی کار میکنن این بحث رو خواهند کرد که هیچ راهی وجود نداره که اونها بتونن بهبودهای لازم رو در زندگیشون از طریق تثبیت عادات متعالی مثل عضویت در باشگاه 5 صبحی ها ایجاد کنن. اونها بر سر اثبات این واقعیت که افزایش خلاقیت، بهره‌وری، کامیابی، عملکرد و اثرگذاری براشون غیر ممکنه تا سرحد مرگ می جنگن. اونها تمام سعیشون رو میکنن تا شما رو وادار کنن که توجیه‌های منطقیشون رو برای ناتوانی در ایجاد یک حرفه عالی و زندگی شخصی زیبا باور کنید. اونها مدت هاست از قدرت ذاتیشون دست کشیدن و در نتیجه این باور براشون ساخته شده که ناتوانی اونها نمایانگر حقیقته. کافی مدتی از قدرت درونیتون غافل بشید تا دست آخر باورتون بشه که هیچ قدرتی ندارید، اما واقعیت شرایط اونها داستانی کاملا متفاوته. واقعیت اینه که چنین افرادی که اتفاقاً انسانهای خوب، خیرخواه و مستعدین اونقدر در برابر حالت انفعالی حاد ذهنشون سر تعظیم فرود آوردن که اجازه دادن نیروهای خود مقتدرشون به کل تباه بشن. بله، اغلب افراد به جای اینکه فعال باشن و بلند پروازی های درونشون رو محقق کنن، حالت منفعل رو انتخاب کردن و بعد در سطوح ناخودآگاه تعدادی بهانه ساختن درباره اینکه چرا نمیتونن در زمینه حرفه‌ایشون راهبری کنن و قادر به خلق زندگیشون باشن، چون از ترک کردن دایره امنشون و ایجاد اصطلاحاتی که اونها رو به شکوه و جلال میرسونه ترس دادن. میلیاردر دست از حرف زدن کشید تا نفسی چاق کند. پرتویی طلایی از آفتاب به درون تاج محل سرک کشید. بعد حرفهایش را ادامه داد. امروزه علم تایید کرده که مغز ما میتونه در طول عمرمون به رشد ادامه بده. این پدیده زیبا نور پلاستیسینه یا انعطاف پذیری عصبی نامیده میشه و از این واقعیت صحبت میکنه که مغز انسان درست مثل قدرت اراده فردی خیلی بیشتر از آنچه قبلا تصور میشد به عضله شباهت داره. یک جورهایی انعطاف پذیره. اگر تحت کشش قرارش بدید منبسط میشه، اگر تحت خموش قرارش بدید کش میاد و قوی تر میشه تا بتونه ازش برای ابراز درخشان ترین موهبت هاتون استفاده کنه. پس باید اطمینان حاصل کنید که مغزتون رو به شدت تمرین میدید تا از اون طریق بتونید عادات جدید مثل سحرخیزی رو به روال عادی زندگیتون تبدیل کنید. یعنی سلول های عصبی رو شکل بدید که هم به هم وصلند و هم با هم کار میکنن.
متوجه منظورم هستید؟ با تکرار هرچه بیشتر برنامه‌ای که مایلید به سبک زندگیتون اضافه بشه، انجام کار راحت‌تر و برای ذهنتون آشناتر میشه. این نکته واقعا مهمیه که باید دربارش فکر کنید و بعد بر اساسش اقدام کنید. کارآفرین با هیجان زیاد خاطر نشان کرد من هیچ وقت مطلع نبودم که ما عملاً قابلیت رشد دادن مغزمون رو داریم و گمونم حرف شما اینه که هرچه بیشتر یک عادت تازه رو تکرار کنیم، مغزمون بیشتر با ما همکاری میکنه و بیشتر تکامل پیدا میکنه تا اون عادت رو به بخشی از شخصیتمون تبدیل کنه. درسته؟ میلیاردر جواب داد بله. عاشق دیدن پیشرفته این دو انسان خوبی بود که آموزششان میداد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.